بسم الله الرحمن الرحیم. داستان امروز ما در مورد صحابی بزرگوار سلمان فارسی هست، کسی که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم در مورد ایشون فرمود که سلمان از ما اهل بیته. ببینیم این صحابی چی بود و چگونه بود. واقعا داستان خیلی جذاب و شیرینی داره، به ویژه برای ما فارس زبانان، که خداوند وقتی که میخواد یک فرد رو از کجا به کجا میبره تا به حقیقت میرسونه و این ضمیر پاک شما جوانان هست که شما رو میتونه به بهترین راه راهنمود کنه. خب بریم سراغ قصه سلمان. بله، این قصه سلمان در واقع قصه کسی است که به دنبال الله میگرده، به دنبال حقیقت میگرده، جستجوگری که تمام تلاشش رو میکنه تا به بهترین حقیقت یا به جوهر زندگی دست پیدا کنه. بله، قصه سلمان فارسی که خدا از اون راضی باد و خداوند هم راضی شد از یاران رسول خدا صلی الله علیه و سلم. می‌ذاریم قصه سلمان رو خودش برای ما تعریف بکنه، خود سلمان این قصه رو نقل بکنه که البته عبدالله ابن عباس این رو نقل میکنه که ایشون خب نقل کرد و پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم دوست داشتن که قصه سلمان رو همه بدونن که چگونه هست و اسلام آوردن سلمان چگونه بوده. اون چیزی که خودش برای ما تعریف کنه قطعاً مفاهیمش بهتره، عمیق‌تره، اثرگذارتره و دقیق‌تره و صادقانه تره. ولی سلمان تعریف میکنه، خوب داشته باشید، خیلی جالبه. میگه من یک جوان فارس بودم. اون زمان اسم این سرزمین ایران نبود، فارس بود، به خاطر اینکه با زبان فارسی صحبت میکردن و به فارس یا عرب میگفت فرس. من یک جوان فارسی بودم، جوان فارسی بودم از سرزمین، از اصفهان، از اهل اصفهان بودم، از روستایی بودم که به اون روستا گفته میشد جیان، بعضی گفتن جی. حالا من نمیدونم این در کجا قرار گرفته. اون موقع این گونه بود که در هر شهری، هر روستایی افرادی که دارای ثروت بیشتری بودن، زمینهای بیشتری بودن داشتن یا سرپرست اونجا بودن، مثل که زمان شاه میگفتن کت خدا یا در برخی مناطق میگفتن خان، الان مثلا هنوزم شاید رواج داشته باشه، در اون زمان میگفتن دهقان. میگه پدر من دهقان اون روستا بود و ما جزو ثروتمندترین از اهالی اون روستا بودیم، دارای منزلت و شرافت و موقعیت خیلی بالایی در اون روستا بودیم که از روستاهای اطراف اصفهان بود. و پدرم از لحظه‌ای که من به دنیا آمده بودم، من محبوب ترین چیز در زندگیش بودم. خیلی به من دوست داشت و هر لحظه که من بزرگ و بزرگتر می شدم علاقش به من بیشتر می شد، تا جایی که اصلا نمیذاشت من از خونه بیام بیرون. مثل دخترک هایی که در اون زمان در خونه ها نگر می داشتن که آفتاب و مهتاب بهشون نخوره. میگه منم همینجوری تو خونه داشت و کم کم نسبت به اون دین و ادیانی که ما داشتیم، اون آیین مجوسیت یا همون زرتشتی که بود، من هم تلاش بیشتری کردم تا هم محبوب نزد پدرم محبوب بشم، هم به خاطر علاقه‌ای که به عبادت داشتم می‌خواستم خودم رو به خدایان، حالا خدای آتش و اینها نزدیک بکنم، تا جایی که من مسئول اون آتشکده‌ای شدم که در اونجا وجود داشت که همه ما در اونجا می اومدیم برای عبادت و من مأمور بودم که همیشه اونجا براش بالاخره هیزم و چوب اینها برسه تا این آتشکده خاموش نشه. شب و روز من دیگه نگهبان این بودم. مازاد بر این جریان، خب حالا پس سلمان فارسی مسئول این آتشکده بود و نظارت بر این کار میکرد. میگه پدرم هم یک زمین بزرگی داشت که خب بالاخره غلات و گندم و اینجور چیزها کاشت میشد و هر روز صبح میرفت تا غروب به این زمینش سر میزد، به کارگراش سر میزد و کارهایی که مربوط به همین اموری کشاورزیش بود که انجام میداد. محصول رو برداشت میکردن اینها. میگه یه روزی پدرم دچار مشکلی شد، مشکلی براش پیش اومد و مشغول به کاری بود. گفت پسرم سلمان، تو برو به اون امور زمین‌های ما سررسید بکن. میگه این بیرون از روستا بود این زمین‌ها. میگه خب منم گفتم باشه پدر و من هم رفتم دنبال کار. گفتم من مشغولم نمیتونم این کارو کنم. میگه تو مسیر که میرفتم به یک کلیسا رسیدم، به یک کلیسایی رسیدم که در اون نصارا عبادت میکردن. یک کمی توقف کردم، دیدم صداهای عجیب و غریبی به گوشم میخوره و اینها دارن عبادت میکنند و دعا میخونند. این دعای اینها، این عبادت اینها جلب توجه منو کرد و من متوقف شدم و خوشم اومد و هی سعی میکردم گوش بکنم. میگه من هیچی تا اون روز از امور آیین نصارا و عبادات اینها هیچی نمیدونستم. این نصارا همین کسانی هستن که میگن ما پیرو مسیح علیه السلام هستیم، که میگن ما مسیحی هستیم، که قرآن میگه نه نگید مسیحی هستیم، میگیم نصارا هستیم. بر همین اساس مسلمانان مسیحی ها رو نصارا خطاب میکنن.
اونجا هم قرآن میگه که عیسی ابن مریم رو بیارانش کرد که من انصاری الله و قال الحواریون نحن انصار الله، که این بحث نصارا به همین برمیگرده، کسانی که عیسی رو میخوان یاری کنن. در هر صورت ایشون میگه که من اصلا از ادیان دیگه خبر نداشتم، تا اون روز از دین نصارا خبر نداشتم، چرا که پدرم منو تو خونه کرده بود، من از همه جا بیخبر بودم و خوب نگاه میکردم به صدای اینا و حرکات اینها و تعجب میکردم از نوع عبادات اینها و از نوع رفتاری که اینها داشتن و میگه برام خیلی جالب بود، خیلی خوشم اومد از اون. میگه تا غروب خورشید من وایستادم، مثلا نرفتم سر زمینای پدرم. بعد به اینها گفتم که اونجا وایستادم، سوال کردم که اصل این دین شما کجاست؟ بالاخره منبع و ریشه این دین شما کجاست؟ گفتن تو باید بری به سرزمین شام، اصل دین ما در سرزمین شامه. میگه بالاخره من شب برگشتم به خونه، از پدرم از من سوال کرد چیکار کردی؟ منم براش تعریف کردم چی شده و من داشتم میرفتم دیدم مردمی دارن در کلیسای نماز میخونن، یعنی عبادت میکنن، خوشم اومد و تا غروب خورشید مشغول اونجا بودم. پدرم تا این حرف شنید خیلی عصبانی شد، ناراحت شد و به خشم اومد و اینا گفت که در دین اونها هیچ خیری نیست، تو چطور میخوای دین آبا اجداد خودت رو ول کنی؟ خیر و نیکی در همین دین آبا اجداد ما هست و در اون چیزی که ما داریم. من گفتم نه بابا، به نظر من دین اونها از دین ما بهتره، اون چیزی که اونها انجام میدادن، اون چیزی که اونها میگفتن برای ما خیلی بهتره. پدرم ترسید از حال و روز من، از احوالات من، گفت شاید بیشتر بخوام ارتباط بگیرم و من مبادا مرتد بشم و این دین رو ترک بکنم. منو تو خونه زندانی کرد، پاهام رو هم به زنجیر بست. خب دیگه حساس شده بود، تعصب همینه طبیعتش. میگه تا اینکه من تونستم یه فرصتی پیدا کنم در یه شرایطی نامه بنویسم به همون اهالی اون کلیسا، نصارایی در اون کلیسا بودن، گفتم بهشون نگاه کنید هر وقتی دید یه کاروانی از شما یا از جایی داره میاد میره به سرزمین شام، منو خبر کنید تا من هم به اون کاروان ملحق بشم، ولی کسی از این چیزی خبر نشه. میگه زیاد نگذشت تا اینکه گفتم بله یه کاروان داره به سرزمین شام میره و اونها به من خبر دادن که اینجوری هست. میگه به هر طریقی که بالاخره بود من تونستم خودم از این زنجیرها و بندها آزاد بکنم و همراه این کاروان بشم و خودم رو به سرزمین شام برسونم. میگه وقتی به اونجا رسیدم به اونها گفتم بزرگ عالم بزرگ شما کیه؟ اون شیخ شما، اون عالم شما، به قول ما میگیم فلان آیت الله بزرگ شما کیه؟ اون کسی که شما از همتون بزرگتره و بهش احترام میذارید. اونها گفتم بله این اسقف هست که مسئول این کلیساها هست. منم میگم رفتم پیشش گفتم که من علاقمند شدم به آیین نصرانیت و دوست دارم همراه تو باشم، خدمت تو رو بکنم و از تو چیزهایی رو یاد بگیرم، باهات نماز بخونم و امثال اینجور مواردی که هست، یعنی اون عباداتی که اونها دارن. گفت اشکال نداره، در این آیین وارد شد، همراه من باش. بگی من هم باش همراه بودم و همچنان بهش خدمتم میکردم. میگه زیاد نگذشت که من اونجا بودم دیدم نه این آدم خوبی نیست، برخلاف اون ظاهر خوبی که نشون میده، اون چهره زاهدانه‌ای که از خودش نمایش میده، سخنرانی هایی که در ارتباط با خدا و صدقه و نیکی به یتیمان و فقرا و ایتام اینا میکنه، این ظاهرش با باطنش فرق میکنه. گفتم همون واعظانی که جلوه ها در محراب و منبر میکنن چون به خلوت میرون آن کار دیگر میکنن، میگه من متوجه شدم چرا که من در خلوت آشکار با این همراه بودم دیدم نه این آدم خوبی نیست. به مردم میگه صدقه بدید و تشویقشون میکنه به پاداش و ثواب صدقه و مردم هم میدن در راه خدا به این صدقات رو، اما این صدقات رو برای خودش ذخیره میکنه و به عبارتی گنج میکنه، پسنداز میکنه و اصلا به فقرا و مساکین تا بتونه نمیده، تا جایی که این تونسته بود 7 کیسه بزرگ طلا جمع آوری بکنه و جایی قایم بکنه. میگه من این رفتاری که از این دیدم خیلی بدم اومده بود، خیلی عصبانی شده بودم، اما کاری من دستم بر نمی اومد. اما میگه زیاد طول نکشید، میگه که پای سلمان در ارتباط با این موارد سبک بوده. میگه زیاد طول نکشید که اون مرد. بالاخره پیروانش اومدند و اون نصارایی که اونجا بودن جمع شدن اونو دفن میکنن. بهشون گفتم صبر کنید، دست نگه دارید. گفتن چیه؟ گفتم این شخصی که شما به عنوان عالم بزرگ و دینی خودتون میدونستید، زاهد خودتون میدونستید که اموال و داراییتون رو میدادید که بین فقرا و نیازمندا تقسیم کنه، بابا این همه رو برای خودش ذخیره کرده و فلان کرده و اینجوری و اصلا به مسکینان نداده. گفتم تو از کجا میفهمی این کارو کرده؟ گفتم که خب من نشون میدم این کجا ذخیره کرده، من میدونم اینا رو کجا قایم کرده. حالا مثل حالا نبود بانک بکنن، زمین بکنن، خونه بخرن اینور اونور به نام زن بچه‌شون بکنن، خودشون رو زاهد بگیرن، جلوی خونه‌شون یه جور نشون بدن، پشت خونه‌هاشون رو دیگه مثل قصرها و گران قیمت درست بکنن.
این دیگه رو شد دیگه جریان. میگه گفتم بله شما رو میبرم. میگه من رفتم اونجا محل رو نشون دادم، اینا این کیسه های طلا رو در آوردن، دیدم اوه پر از طلا و نقره است. وقتی که این صحنه رو دیدن گفتن ما این رو دیگه دفنش نمی‌کنیم. این آدم پدر سوخته بوده، به اصطلاح فارسی ببخش آدم کلاهبردار حقه بازی بوده و فریبکاری. میگه اینو به صلیب آویزون کردند و با سنگ بهش میزدن. در اصل ایشون میگه که زیاد طول نکشید از این جریان تا یک کشیش دیگه ای رو آوردن مسئول این کلیسا کردن، یه اسقف دیگه ای رو. میگه من همراه اون بودم، ولی میگه این قسم به خدا من تا حالا زاهدتر از این شخص در دنیا ندیده بودم. خیلی به آخرت امیدوار بود، خیلی علاقه داشت و شوق آخرت داشت و همچنان عبادت میکرد شب و روز و محبت این در قلب من خیلی زیاد شد و من مدت زیادی با این همراه بودم تا اینکه این شخص مرگش فرا رسید. بهش گفتم فلانی تو داری میمیری. من یک تجربه بدی هم داشتم از اون اسقف قبلی. نگاه کن من پیش کی برم؟ من تنها هم غریبم. یک عالمی رو معرفی کن مثل خودت، یک کشیشی رو معرفی کن که مثل خودت باشه، من برم بعد از این با اون باشم. گفت پسر من کسی که بتونه تو رو کمک بکنه و تو کنارش باشی نمیشناسم مگر یک شخصی در شهر موصل. حالا این رفته به شام، فرض کن مثلا در سرزمین دمشق. گفت برو در موصل در عراق یک شهری یک شخصی در موصل هست، فلانی هست، اهل تحریف نیست، اهل حقه بازی و کلک نیست و برو اون انشالله پیش اون باش. میگه وقتی که این مرد من رفتم به موصل به پیش اون شخص و بهش داستان خودم رو تعریف کردم. گفتم فلانی اون شخص مرده و به من وصیت کرده من بیام پیش تو و اون گفته تو همچین آدمی هستی به حق پایبندی و فلانی و بالاخره داره این ویژگی‌های خوب هستی. گفت اشکال نداره پیش من بمون. میگه من هم با همون حالت پیش ایشون موندم و میگه اما زیاد طول نکشید که این شخص هم مرگش فرا رسید. خب تا همینجا مطلب داشته باشید. ادامه قصه رو میذاریم برای جلسه بعد که طولانی هم نشده باشه. ببینیم چه اتفاقی برای سلمان بعد از مرگ این کشیش رخ میده که چگونه آیا با چه افراد دیگری ممکنه این ملاقات کنه و برخورد کنه.